همراه میشیم با همکارم بابک ساقی در تل‌آویو. بابک، جزئیات بیشتر از این حمله رو از تو بشنویم لطفاً. ساعت 11:30 دقیقه صبح امروز، در حالی که شدت حملات دو جانبه اتفاقا در 24 ساعت گذشته کمتر شده بود، یک پهپاد اسرائیلی در منطقه سور به یک اتومبیلی که در حال حرکت بوده حمله میکنه و این اتومبیل کاملا در آتش میسوزه. در این اتومبیل به گفته رسانه های عربی ابو نعمه یا ابو علی ناصر که فرمانده یگان عزیز در حزب الله لبنان هست کشته میشه. پسر او نیز در این حمله به شدت مجروح میشه، از حال او گزارشی تاکنون نرسیده. در اسرائیل میگویند که باید منتظر پاسخ شدید حزب الله در ساعات آینده باشیم. در واقع ابو نعمه معادل یک سرتیب در یک ارتش منظم هستش، نشان از ارشدی این مقام حزب الله داره. او که امروز در سور کشته شد، همانطوری که گفتم میتوان گفت که به همراه طالب عبدالله و وسام الطویل، سه نفر از ارشدترین افراد حزب الله بودند که توسط اسرائیل از زمان آغاز جنگ کشته شدند. امروز وزیر دفاع اسرائیل یوآف گالانت در سخنانی گفت تانک هایی که از غزه خارج میشن میتونن که به زودی به سوی لبنان بروند و این یک بار دیگه تهدیدی از جنگ قریب الوقوعی هستش که اسرائیل اون را برنامه ریزی کرده. حتی رسانه های خارجی میگویند که در دو سه هفته آینده قرار هستش که اتفاق بیفته. اما در هر صورت همانطوری که میبینیم حملات اسرائیل همچنان ادامه داره، از سوی دیگر حملات حزب الله لبنان هم شاید کمتر اما همچنان ادامه داره. دیروز 15 راکت و موشک حزب الله لبنان موفق شد که به سوی اسرائیل بفرسته. اسرائیل میگوید که اکثر این موشک ها را گنبد آهنین در آسمان شکار کرده. اما روزنامه کویتی الانبا هم گزارش داده که اموس هوخشتین، فرستاده ویژه جو بایدن ریاست جمهوری آمریکا، با مقامات ارشد دولت لبنان گفتگو کرده و به اونا وعده داده که به زودی جنگ در تمام جبهه ها متوقف خواهد شد. خب بابک، ساعتی قبل هم یک حمله تروریستی در شمال اسرائیل در یک مرکز خرید داشتیم، در مورد اون چه اطلاعاتی دارید؟ شخص ضارب یکی از اعراب مسلمان اسرائیلی هستش، یعنی شناسنامه اسرائیلی داره، در داخل اسرائیل زندگی میکنه، در روستای نحف درست در همسایگی شهر کرمیل، جایی که این مرکز خرید وجود داره، زندگی میکرده. برادرش دقایقی پیش دستگیر شده. این فرد وارد شهر میشه، به سوی این مرکز خرید میره، در طبقه دوم به دو سرباز اسرائیلی که در حال نوشیدنی بودند حمله میکنه، با چاقو به گردن اونها میزنه. یکی از این سربازها موفق میشه قبل از اینکه از پای در بیاد به سوی ضارب شلیک بکنه، اون را بکشه. اما ساعتی بعد خود او همونطوری که گفتم بر اثر جراحات وارده کشته میشه. یک سرباز دیگر هم که با او بوده جراحات سختی برداشته و هم اکنون در بیمارستان هستش. منطقه کرمیل در شمال اسرائیل منطقه هستش که به عنوان یک مکان و منطقه برای همزیستی مسالمت‌آمیز بین یهودیان و اعراب مسلمان اسرائیلی از اون عنوان میشد، اما همانطوری که می‌بینیم در این جنگ همه تابوها شکسته شد. بله، متاسفانه. ممنونم از توضیحات بابک ساقی، همکارم از تل‌آویو.